از دست محسن رجبپور. واقعا اگه من جای چیزی یادم رفت فکر میکنم تو خونه خودم، واقعا هم همین جوریه. من اینجا خونم انقدر بزرگ نیست، تو خونه خودم دارم برای مهمونا عزیزم میخونم. اگه یه موقع یه چیزی یادمون رفت یا هر اتفاقی افتاد دیگه خودتون ببخشید. مثل اون پستچی که نامه هاشو گم کرده باشه، نگرانم مثل اون سکته ای که قرصاشو گم کرده باشه، نگرانم واسه تو، اما آهنگ خودم دلم میخواست بخونم، بذار براتون بخونم. ما هنوز خورده کار داره، دوست ندارم اینجوری بشنوی. بذار اینو بخونم براتون. به من اعتماد کنید دیگه، اینو گوش بدید. هوا بوی نم گرفته، دوباره دلم گرفته. حالا بیاید با هم اینجوری بخونیم. دوباره دلم گرفته، هوا بوی نم گرفته، منو بارون هر دوتامون، صدامون یکم گرفته. با نگاهت قلبمو ازم گرفتی، اینم بمونه، یادم میمونه، آدم میمونه تو کار چشمات، نداره چشمات هوای این که با من بمونه، یادم میمونه. من میگفتم شبش با این سیاهی نداره راهی، دارم میسوزم تو بیگناهی، به جرم این که گفتم تو ماهی. چه اشتباهی اومده بودم بگم یه حرفی که نتونستم، نمیدونستم، فقط یه خوابی، خواب قشنگی که دیده بودم شب سیاهی.